تاریخ شروع و پایان وظیفه معمولاً با شروع و پایان دیگر وظیفه‌ها تعیین میشه. در این حالت وظایف پیش نیاز تعریف میکنن که وظیفه بعدی چه زمانی شروع میشه یا کی تموم میشه. ارتباط وظایف معمولاً تست دیپندنسی یا وابستگی وظیفه یا گاهی با نام‌های دیگه‌ای مثل پیوندها یا ارتباطات خونده میشه. پیوند وظیفه در کل برای این هستش که یک وظیفه زمانبندی وظیفه یا وظایف دیگه‌ای رو کنترل بکنه. در مدل وابستگی پایان به آغاز، پیش نیاز اول شروع میشه و پس از اینکه تموم شد، وظیفه بعدی آغاز میشه. از اونجایی که نوع معمول و پیش‌فرض وابستگی ها پایان به آغاز هست، عملگری که برای ایجاد روابط بین وظایف ایجاد شده روی ریبون از این پیوند استفاده میکنه. برای ایجاد پیوند بین دو وظیفه، ابتدا اونها رو از ستون آیدی انتخاب میکنیم و یا با فشار دادن دکمه کنترل وظایفی رو میخوایم انتخاب میکنیم. پس از انتخاب وظایف، دکمه لینک تاسک رو از روی ریبون فشار میدیم. همینطور که میبینید، یک رابطه پایان به آغاز در این وظایف ایجاد میشه. در نمای گرافیکی گانت اگه ببینید، یک فلشی وجود داره که از پایان وظیفه اول یا پیش نیاز به آغاز وظیفه ساکسسور یا وظیفه پس نیاز ایجاد شده که نشون دهنده یک رابطه پایان به آغاز هست. در صورتی که بخواید که شروع یک وظیفه توسط شروع وظیفه دیگه‌ای کنترل بشه، شما باید از رابطه شروع به شروع یا استارت تو استارت استفاده بکنید. در مثال ما اگه مشاهده بکنید، ما می‌خوایم ثبت نام‌نویسی‌های ارسال شده همزمان با شروع ثبت نام آغاز بشه. برای این کار روی شروع ثبت نام کلیک می‌کنم، اون رو انتخاب می‌کنم و از ریبون گزینه دیتیل رو کلیک می‌کنم. همونطور که می‌بینید قسمتی در پایین نرم افزار اضافه میشه که جزئیات اون وظیفه رو نمایش میده. روی نما رایت کلیک بکنید و حتما این گزینه پردیسسور اند ساکسسورز رو انتخاب بکنید. در اینجا پس نیاز شروع ثبت نام رو ثبت نام‌نویسی‌ها انتخاب می‌کنم و نوع اون رو در حالت شروع به شروع قرار میدم و دکمه اوکی رو میزنم. در نمای گانت هم مشاهده میکنید که از آغاز وظیفه اول که شروع ثبت نام هست به شروع وظیفه دوم که ثبت نام نویسی هست، یک لینک یا پیوند ایجاد شده که نشان از یک پیوند استارت تو استارت است. در حالت فینیش تو فینیش یا پایان به پایان، پایان یک وظیفه نشان دهنده پایان یک وظیفه دیگه هستش. به این معنی که وقتی وظیفه اول به پایان میرسه، قاعدتاً ما انتظار داریم که وظیفه پس از اون هم تموم شده باشه. فرض کنیم می‌خوایم ثبت نام‌نویسی‌های ارسال شده همزمان با ارسال تاییدیه‌ها به پایان برسه. من روی ارسال تاییدیه‌ها دبل کلیک می‌کنم. همونطور که می‌بینید پنجره تاسک اینفورمیشن باز میشه. روی سربرگ دوم یا پردیسسورز کلیک می‌کنم. در اینجا جدولی وجود داره که شما می‌تونید پیش نیاز یا پیش نیازهای یک وظیفه رو در اون وارد بکنید. در قسمت تاسک نیم من ثبت نام‌نویسی‌ها رو انتخاب می‌کنم و نوع رابطه رو در حالت فینیش تو فینیش یا پایان به پایان قرار میدم. با فشار دادن دکمه اوکی در نمای گانت می‌بینیم که این رابطه ایجاد میشه. فلشی از پایان وظیفه اول که ثبت نام‌نویسی ها هست به پایان وظیفه دوم که ارسال تاییدیه هاست ایجاد میشه. پیوند نوع چهارم پیوند استارت تو فینیش یا آغاز به پایان هست. استفاده از این نوع پیوند بسیار محدود هست چون حالت گیج کننده و غیر ملموسی است. در این حالت شروع یک وظیفه باعث پایان وظیفه دیگه ای میشه. برای مثال وظیفه یا واقعی ازدواج کردن موقعی که شروع میشه وظیفه مجرد بودن رو به پایان میبره. همینطور که میبینید فلشی از ابتدای وظیفه اول به پایان وظیفه دوم ایجاد شده که به این معنی است که تا وظیفه اول شروع شد وظیفه دوم پایان پذیرفته. همینطور که میبینید پیش نیاز بعد از پس نیاز اتفاق میفته. به خاطر پیچیدگی این رابطه پیوند استفاده از اون هم محدود خواهد بود. گاهی یه تأخیر بین پیش نیاز و پس نیاز وجود داره که ما به این زمان تأخیر لگ تایم میگیم. برای مثال فرض کنیم ما می‌خوایم پایان ثبت نام 2 روز بعد از شروع ثبت نام اتفاق بیفته. برای این کار شروع ثبت نام رو انتخاب می‌کنیم و در قسمت لگ تایم 2D یا 2 روز رو انتخاب می‌کنیم، دکمه اوکی رو فشار میدیم. همینطور که می‌بینید وظیفه دوم که ثبت نام نویسی‌ها هست با 2 روز تأخیر شروع میشه. همچنان رابطه شروع به شروع است ولی با 2 روز تأخیر فعالیت‌ها در وظیفه دوم آغاز میشن. از طرف دیگه میتونن وظایف همزمانی داشته باشن یا اورلپ داشته باشن. ما به این میگیم لید تایم یا زمان پیش افتادن. برای ایجاد لید تایم شما باید از لگ منفی استفاده بکنید. برای مثال می‌خوایم ارسال تاییدیه‌ها 2 روز زودتر از پایان ثبت نام‌نویسی‌ها ارسال شده باشن. برای این کار روی ارسال تاییدیه‌ها دبل کلیک می‌کنیم و لگ منفی رو در اینجا وارد می‌کنیم.
با فشار دادن دکمه اوکی همینطور که می‌بینید رابطه پایان به پایان همچنان وجود داره، ولی وظیفه سوم ما که ارسال تاییدیه‌ها هست 2 روز زودتر از وظیفه دوم به پایان میرسه. نرم افزار تلاش میکنه که به ایجاد وابستگی‌ها به صورت خودکار کمک بکنه. در این حالت در صورتی که شما وظیفه رو اضافه بکنید، جابجا بکنید یا حذف بکنید، نرم افزار به صورت خودکار روابط رو تنظیم و ویرایش میکنه. برای مثال فرض بکنید ما 2 وظیفه داریم که رابطه‌شون پایان به آغاز هست. در صورتی که وظیفه دیگه رو در میان این 2 وظیفه درج بکنیم، نرم افزار بین این 3 وظیفه پیوند پایان به آغاز رو به صورت خودکار ایجاد میکنه. در صورتی که بخواید جلوی این روش لینک دهی اتوماتیک رو بگیرین، باید به قسمت گزینه‌ها برین و تیک این آپشن رو بردارید. برای این کار ما قسمت فایل میریم، روی آپشنز کلیک میکنیم، در پنجره آپشن قسمت اسکیجول یا زمانبندی میریم. در اینجا گزینه وجود داره به اسم Auto Link Inserted or Move Tasks. به این معنا که در صورتی که وظیفه درج یا جابجا بشه، این رابطه یا پیوند به صورت اتوماتیک ایجاد میشه. در صورتی که این تیک وجود نداره، شما میتونید مطمئن باشید که نرم افزار به صورت خودکار روابط رو ایجاد نمیکنه. اوکی رو میزنیم و به پلن برمیگردیم. همونطور که میبینید در بیشتر مواقع ایجاد وظایف همون چیزیه که شما لازم دارین تا وظایف رو در جای خودشون در پلن قرار بدین و طرح پروژه خودتون رو کامل کنید.